این یکمین صفت و ضابط طاغوت بود که هر کسی که دعوا بکند صفت از صفتهای الله که خاص الله است به خودش، هر کسی که به خودش صفت الله را نسبت بدهد که ما مثالهای زیادی را به شما در این 8 مورد بیان نمودیم. و دومین صفت طاغوت که از همین جانب هم طاغوت را شناخته می شود، از همین صفت ما میشناسیم، این است که علما میگن كل ما هو رأس في الضلال يدعو للباطل و نشر الظلم والفساد. همه آن چیزی که سرشوی، اصل و اساس گمراهی باشد، مردم را به سوی باطل دعوت بکند و ظلم و فساد را نشر بکند. هر یک کسی و هر یک چیزی که اساس گمراهی باشد، مردم را به سوی باطل دعوت بکند و ظلم و فساد را نشر بکند، این طاغوت است. اولین کسی که به این چیز داخل می شود شیطان لعین الرجیم است. شیطان لعین الرجیم اصلی ضلالت است، مردم را به باطل دعوت می کند و در روی زمین ظلم و فساد را نشر می کند. و بعد از این لشکران جنی از جن، لشکرهایی که از جن لشکر شیطان هستند و بعد از این لشکرهای انسی، امروز در روی این عالم چقدر زیادند لشکران شیطان که خود را مسلمان میگویند و بعد از این اینها رأس، اساس سرچشمه گمراهی اند، مردم را به باطل دعوت میکنند، ظلم را نشر میکنند، فساد را نشر میکنند، درهای عبادت الله را میبندند، مساجد را میبندند، حجاب را میبندند، سنت های رسول الله را بد میبینند، حکم الله را بد میبینند، ظلم را در حق مردم، در حق مسلمین زیاد میرانند، بخصوص در حق موحدین. این مرتدان و بدبختان کافران و این طاغوتان وقتی که یک موحد را میبینند، این موحد را اذیت میدهند و بعد از این در حقیقت امروز میبینید که این چنین انسان ها زیادند که در روی زمین نشر فساد میکنند، زنا را نشر میکنند، خودشان زناگر و بدبخت و فاحشند، باز مردم را میخواند که فاحشه باشد. البته این صفت طاغوتان است. یعنی یکی از صفت های دوم طاغوت این است که ظلم را در روی عالم نشر میکند، فساد و زنا و فحش و فاحشه را، و بعد از این سرچشمه باطل است و به سوی باطل دعوت میکند. و سومین صفت طاغوت، از همین جهت ما طاغوت را میشناسیم که این است که هر کسی که مردم را به سوی غیر الله دعوت نماید، به سوی عبادت مردم را دعوت بکند، بمانندی ساحرها و بمانندی کسانی که دعوتگرانی به سوی شرک هستند، کسانی که دعوت به سوی شرک میکنند. از رافضه ها میبینید که همه اش دعوت به سوی شرک میکند، از صوفی ها میبینید که دعوت به سوی شرک میکند و ساحران و جادوگران اینچنین وجود دارد. پس این سه صفتی مشهور و معروفی طاغوت است. از همین سه صفت شما طاغوت را یک بار میشناسید. ببینید، یکمش هر کسی که دعوا کند یکی از صفتهای خاص الله را، گوید که انمین صفت الله بر من هست، بگوید علم غیب، تشریع، حکم، قدرت و غیره. یا که هر کسی که اساس گمراه شدن مردم باشد، مردم را به سوی باطل دعوت بکند و ظلم را نشر بکند، فساد را نشر بکند. یا که هر کسی که برای مردم را به سوی غیر الله دعوت بکند، مردم را به سوی غیر الله دعوت میکنند. به مانند ساحرها، جادوگرها مردم را به سوی جن پرستی دعوت میکنند. یا به مانند دعات و شرک، دعوتگران شرک مردم را به سوی اولیا پرستی، قبر پرستی، مزار پرستی، صوفی پرستی و غیره دعوت میکنند. همه اینها طاغوت است. بارک الله فیکم. انا این را میگن که ضوابط الطاغوت. ضوابط الطاغوت همین که یعنی طاغوت در درون همین سه صفت دور میزند. از همین سه صفت زیاد نیست، در درون همین سه صفت دور میزند. اگر شما خواهید که طاغوت را خوب بفهمید، بشناسید، همین سه صفت را خوب بیاموزید.